یه بار دوتا رفیق بودن، یکشون خیلی حسود بوده. این پادشاه اینا رو میخواد به اون حسوده میگه تو هر چی بخوای، هر کاری بخوای من برات میکنم، ولی به یه شرط. برای این رفیق 2 برابر میکنه. حسودی خود فکر میکنه، میگه یه چشم منو در بیار که شاه چشم رفیقش 2تاشو در بیاره. اینه که بابام میگو هر جا رقیب دیدی رقابت کن، هر جا دشمن دیدی مبارزه کن، اما هر جا حسود دیدی فرار کن. چون حسود اون چیزی که تو داری نمیخواد، اون فقط میخواد تو نداشته باشی. این خصلت حسوده. حسود فقط باید بمیره تا دردش خوب شه، وگرنه چاره نداره.